مادری افتخاره. یک مسئله بسیار مهم ارزش معنوی مادری است. مادری افتخاره. امروز من میبینم بعضی ها به تبع همون سیاست های سرمایه‌داران و استعمارگران و بدخواهان جوامع مستقل به خصوص جامعه ما به دنبال اونها مادری رو بد تصویر میکنن. اگر کسی بگه فرزند آوری لازمه برای خانواده ها طعنه میزنن، مسخره میکنن که ها شما زن رو برای بچه میخواید، برای فرزند آوری میخواید. مادری یک افتخاره. اینی که یک موجود انسانی رو شما با زحمت زیاد چه در درون خودتون چه در بیرون در اوایل زندگیش پرورش بدید، زحماتش رو تحمل کنید، او رو به عنوان یه انسان پرورش بدید، این افتخار کوچکیه خیلی با اهمیت، خیلی با ارزش.